کجا رفتی احمق؟ کو بیا در جاد بشی؟ بیا بیا بشی در جاد بشی. سلام علیکم دوستان عزیز، با شما من چون هر وقت سنت‌الله صدرالدینов و شما در کانال چیتاور قرار دارید. خب برادرها، اگر که ویدیو معقول شده باشه حتما میجیقیم لایک. اکنون بیاید برادرها، من طرز مونتاژ این ویدیو را در KineMaster به شما نشان میدهم. رفتیم. خب برادران عزیز، با KineMaster داخل میشویم. در اینجا باشه در بالای پلوس پخش میکنیم و در اینجا پستای پروژه انتخاب کرده داخل میشویم. خب وقتی داخل شدیم در اینجا مدیا براوزر انتخاب میکنیم و ویدیوی لازمه را داخل میکنیم. خب ویدیو را داخل کردیم، با اولی ویدیو میبویم. در اینجا باشد سلوی انتخاب میکنیم و در اینجا مولتی مدیا انتخاب میکنیم و آن همین گونه فوتاژی پلنگ را داخل میکنیم. کمی کلان میکنیم. در اینجا باشد سویتاهای کلوچ انتخاب میکنیم و در اینجا گالچکا را گیران میکنیم و در اینجا درست میکنیم. خب جایی نالازمش هم میبریم و با اولی ویدیو آوردن میگذاریم و باز انتخاب میکنیم. آورده در جای لازمه میگذاریم و یک بار ببینیم. اکنون انتخاب میکنیم و جای نالازمش هم باز میبریم، گالچ میبریم. خب وقتی که کجا رفتی میگه، وقتی دعوت میکنم پلنگ همونجاش انتخاب میکنیم و سلوی پخش میکنیم، مولتی مدیا پخش میکنیم و باز همان را یک بار دیگر داخل میکنیم و در اینجا باشد ان همین رو انتخاب میکنیم و در اینجا روی پلنگ رو به طرف ایسو میگردونیم. گالچ میمونیم، یک بار دیگر باز انتخاب میکنیم و سویتاهای کلوچ انتخاب میکنیم، گیران میکنیم و در اینجا درست میکنیم. گالچ میمونیم، کمی کلان میکنیم در جای لازمه میگذاریم. گالچ میمونیم. اکنون یک بار میبینیم. خب برادرها، ویدیو ما آماده شد. اگر که مونتاژ پول نبود کردیم در بالای یعنی همین پخش میکنیم و در اینجا سخرانیز و گالری پخش میکنیم و در اینجا کچ اسرائیل لازمه را انتخاب کرده ویدیو را سخرانیز میکنیم. خب برادران عزیز، ویدیو ما در همین جا به آخر میرسد.
اگر که به شما معقول شده باشد حتما بچقید لایک، دوستان خودتان را به کانال دعوت نمایید، ویدیو را باشد پادلیز کنید، سوالها و فکرهای خودتان را حتما در کامنت‌ها نویسید. خیر برادران عزیز، تا ویدیو رول‌های آینده خداوند یار و مددگارتان بود. خیر.